عالی قدر مقاومت مردم ایران، مجاهدان آزادی در اشرف 3. مجاهدان آزادی در اشرف 3 که نور امید برای مردم ایران هستند. دوستان عزیز این مقاومت، هموطنان گرامی، ما در حالی این گرد همایی رو برگزار می‌کنیم که استبداد دینی با اعدام مجاهدان قهرمان بهروز احسانی و مهدی حسنی قبل از هر چیز درماندگی خودش رو در برابر مردم و مقاومت سازمانی یافته آشکار میکنه. اونها که هرگز سرخم نکردند و به جلاد نه گفتند. درود بر این مجاهدان سرموزه که بعد از 3 سال پایداری در برابر شکنجه و فشار و تهدید در اوج سرفرازی به عهد خود با خدا و خلق وفا کردند. بهروز احسانی در آخرین پیام خودش نوشت: ما مطلقاً تحت هیچ شرایطی تسلیم این رژیم خونریز و جنایتکار نخواهیم شد و گفت هیهات من الذلة. حسنی گفت با تمامی آرمان‌های سازمان پرافتخار مجاهدین خلق ایران پیمان می‌بندم و اعلام می‌کنم تا آخرین نفس حتی ذره‌ای در مقابل رژیم ارتجاعی سرخم نخواهم کرد. درود بر همه اونها. این مجاهدان تا آخرین لحظه از سرخ‌ترین نام، یعنی مجاهد خلق، دفاع جانانه کردند و نام و مرام مجاهد خلق رو در 60مین سال حیات سازمان مجاهدین خلق ایران جهانی کردند. درود بر اونها. بی دلیل نیست که خامنه‌ای از نقش محوری این جنبش در برانگیختن قیام و سرنگونی رژیمش بیمناکه. اون در واپسین ایام حکومت ننگینش با این جنایت بزرگ در صدد چند صباحی به عمر نظام ولایت فقیه اضافه کنه، اما تنها خشم و نفرت مردم ایران رو برای خودش خریده و عزم جوانان رشید ایران زمین رو برای مقابله با این رژیم 100 چندان کرده. برمیخیزیم و در گرامی داشته یاد و نام قهرمانان مجاهد خلق بهروز احسانی و مهدی حسنی 1 دقیقه دست میزنیم.
دوستان عزیز، امروز کشور ما در آستانه تحولی عظیم قرار داره. این تحول رو مردم ایران و مقاومت مردم ایران رقم میزنند. مقاومتی سراسری که با پرداخت بالاترین قیمت، با 100,000 شهید و با نقش مسیر و برنامه روشن، نوید دهنده یک جمهوری دموکراتیک در ایران است. یک ایران آزاد، غیر اتمی، بدون اعدام، بدون حجاب اجباری، بدون دین اجباری و بدون حکومت اجباری. بله، یک ایران آزاد با جدایی دین از دولت، با برابری زن و مرد، با خودمختاری ملیت‌ها و صلح و دوستی با همسایگان و در آشتی با دنیای متمدن. امروز بحران سرنگونی سراپای رژیم آخوندها رو فرا گرفته. در هفته‌ها و ماه‌های اخیر بسیار شنیده اید که رژیم در ضعیف‌ترین و شکننده‌ترین وضعیت خودش قرار داره. ما از 44 سال پیش در شروع مقاومت و جنگ سرنوشت با این رژیم گفته ایم که این یک رژیم بحرانزا و بحرانزی است. بحران جنگ افروزی و صدور تروریسم و بنیادگرایی که منشأ اون همین رژیم بوده، ضرورت بقای این رژیم بوده و هست. مثل جنگ 8 ساله با عراق که از روز اول قابل اجتناب بود، به خصوص زمانی که نیروهای عراقی از خرمشهر در جنوب ایران عقب نشستند و بعد از اینکه در آغاز سال 1361 دولت وقت عراق اعلام کرد که طرح صلح شورای ملی مقاومت ایران رو به عنوان مبنای مذاکرات صلح میپذیره. اگر یادتون باشه از سال 1361 تا 1366 شورای امنیت هر سال یک قطعنامه برای خاتمه جنگ صادر میکرد و به گفتگوی صلح فراخوان میداد که طرف عراقی میپذیرفت، اما خمینی همواره رد میکرد. خمینی خودش رو به عنوان رهبر انقلاب اسلامی عراق هم معرفی کرده بود. اگر یادتون باشه آخرین قطعنامه یعنی قطعنامه 598 بود که باز هم خمینی اون رو نپذیرفت تا 1 سال بعد که مجبور شد به گفته خودش جام زهر آتش بس رو سر بکشه. توجه کنید، فقط آتش بس و نه پایان دائمی جنگ و نه قرارداد صلح. ما در همون زمان گفتیم که صلح به معنی جامع اون و مشخصاً دست کشیدن از صدور چیزی به نام انقلاب اسلامی به کشور همسایه به مثابه پایان نظریه جهان شمول ولایت فقیه است. به طور خاص در رژیم آخوندی که ولی فقیه طبق قانون اساسی اون خودش رو ولی امر مسلمین جهان میدونه. در چنین نظامی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی هم اصلا نام ایران رو نداره. یعنی این سپاه پاسداران انقلاب اسلامی ایران نیست، بلکه مدعیه که برای تمام دنیاست، مخصوصا برای مسلمانان و کشورهای اسلامی. ما برای همین از آغاز خواهان لیست گذاری و انحلال سپاه پاسداران بوده و هستیم.
در این سالیان ثابت شد که سیاست سازش و مماشات با این رژیم سرانجام به جنگ می انجامد و چنین شد. البته جنگ اصلی در ایران جنگ مردم و مقاومت سراسری با دیکتاتوری دینی بوده، هست و خواهد بود. مردم ما آب و برق و نان می‌خواهند. مردم ما آزادی می‌خواهند. بله، مردم ما سرنگونی رژیم آخوندی را می‌خواهند و آن را محقق می‌کنند. قیام بزرگ در 5 سال از سال 1396 تا 1401 به روشنی راه رو نشون میده. همون راهی که 21 ساله من اون رو از جانب مقاومت ایران پیوسته تکرار کردم. مماشات نه، جنگ نه. آیا این رژیم اصلاح پذیر است؟ نه. پس راه حل چیست؟ راه حل تغییر این رژیم به دست مردم و مقاومت ایران است. با تغییر این رژیم توسط مردم و مقاومت سازمان یافته، ایران به سمت دموکراسی می رود و از یک جنگ بزرگ منطقه‌ای جلوگیری می شود. همواره گفتیم که این مقاومت نه پول خواسته و نه سلاح. فقط می گوید در کنار استبداد دینی نایستید، بلکه حق مقاومت برای آزادی را که در مقدمه اعلامیه جهانی حقوق بشر آمده به رسمیت بشناسید. هموطنان، دوستان گرامی، روز 14 مرداد سالگرد پیروزی انقلاب مشروطه بر دیکتاتوری سلطنتی در ایران است. از اون زمان 120 سال است که مقاومت مردم ایران برای آزادی در برابر شاه و شیخ ادامه دارد و روز 15 شهریور که در راه است 60مین سالگرد تأسیس سازمان مجاهدین خلق ایران است. طولانی ترین و بغرنج ترین مقاومت سازمان یافته در تاریخ ایران در برابر دیکتاتوری های شاه و شیخ بدون حتی یک روز یا یک ساعت وقفه و تعطیل، البته با بهای سنگین و خونین که در تاریخ ایران بی‌نظیر است. قتل عام زندانیان مجاهد و مبارز را در سال 1367 همه می‌دانند. در آن سال خمینی همزمان با آتش‌بس در جنگ با عراق فرمان داد که هر عضو یا سمپاتیزان مجاهدین که در مواضع خود استوار است در سریع‌ترین زمان سربدار شود. در این کتاب مشخصات بیش از 5000 تن از سربداران مجاهد درج شده است. دوستان عزیز، ما در سالگرد قتل عام و یک جنایت بزرگ هستیم.
پروفسور جاوید رحمان، گزارشگر ویژه سازمان ملل متحد، در گزارش پایانی کار خودش در تیر 1403 این قتل عام رو نسل کشی و جنایت علیه بشریت خوانده. استبداد دینی حاکم بقای خودش رو در فنای مجاهدین و مقاومت ایران میدیده و میبینه، اما اکنون در اثر ایستادگی بر سر موضع که برای خمینی و خامنه‌ای قابل تحمل نبوده و نیست، با یک روند معکوس روبرو هستیم. یعنی این دیکتاتوری دینی است که به طور محتوم رو به فنا می رود، به خصوص در برابر مقاومتی که هر روز شکوفاتر می شود و به سوی یک جمهوری دموکراتیک به پیش می تازد. این که دفتر تاریخ ایران در حال ورق خوردن است، لحظه‌ای تأمل کنیم و به 100 سال گذشته بنگریم، از جمله به 57 سال دیکتاتوری سلطنتی رضا شاه و پسرش که توسط انگلیس و آمریکا به قدرت رسیدند. اما همون رژیمی که جزیره ثبات نام گرفته بود و نقش ژاندارم منطقه رو به عهده داشت، با وجود 600,000 نیروی مسلح و یک ساواک جهنمی با قیام‌های مردم سرنگون شد و شاه مانند بشار اسد پا به فرار گذاشت. رژیم شاه همه رهبران حقیقی و دموکراتیک را یا کشت یا زندانی کرد. رسما اعلام کرد که حزب فقط یک حزب و اون هم حزب شاه. شاه فقط خمینی و شبکه آخوندی رو باقی گذاشت. در نتیجه اونها به قدرت رسیدند و در واقع انقلاب مردم ایران رو بودند. حالا بعد از اون همه درد و رنج مردم ایران و اعدام و نسل کشی و قتل عام، بازماندگان شاه فرصت رو مغتنم شمرده و گمان میکنند که استبداد دینی در پایان کارش میتونه به استبداد سلطنتی پاس بده. بچه شاه به همین خاطر در به در به دنبال پاسداران این رژیمه. ما در این زمان با یک طنز تاریخی روبرو هستیم، از شاه به شیخ و حالا از شیخ به شاه. اما واقعیت این است که جبر زمان اجازه بازگشت به گذشته را نمی‌دهد و هیچ کس به دیروز باز نمی‌گردد. به همین خاطر ما از آن فردا و فردا از آن ماست. همچنان که اشاره کردم، دیکتاتوری سلطنتی همه نیروهای دموکراتیک را کشت یا زندانی کرد. ما از این تجربه درس گرفتیم. در نتیجه اگرچه که خمینی از ما بسیار کشت، اما نتوانست این جنبش را به رغم همه توطئه‌های تروریستی و شیطانسازی‌ها و بمب و موشک و نزدیک به 1800 کتاب فیلم علیه مجاهدین نتوانست اون رو سر ببرد و آلترناتیو دموکراتیک را نابود کند. مسعود بعد از تشکیل شورای ملی مقاومت در تیر ماه سال 1360 در تهران
بعد از تشکیل شورای ملی مقاومت در تیر 1360 در تهران اون رو به خارج از حاکمیت و دسترسی آخوندها انتقال داد تا انقلاب مانند زمان شاه سربریده و بدون سازمان نشود. سازمان یافتگی و تشکیلات همان چیزی است که استبداد دینی به شدت از آن می‌ترسد. اونقدر که یک بار یکی از مهره‌های وزارت اطلاعات آخوندها گفت صورت مسئله ما تشکیلات مجاهدین. رژیم تا به حال به 1001 زبان در این 4 دهه دشمن اصلی خودش رو معرفی کرده و آدرس داده. ما میگوییم آرمان نیازمند سازمان است. این ویژگی اصلی و راز بقای مجاهدین و مقاومت ایران است. آری، این جنبشی است که بارها و بارها به خاک افتاد، اما ققنوسوار از خاکستر خود برخاسته است. میخواهم نتیجه بگیرم که بزرگترین نقیصه جنبش‌های آزادیخواهانه مردم ایران نداشتن یک آلترناتیو دموکراتیک، یک سازمان متشکل رهبری کننده و فقدان یک ارتش آزادی بخش بوده است. در غیر این صورت نه کودتا علیه دکتر مصدق موفق میشد و نه انقلاب ضد سلطنتی به سرقت میرفت. اما این بار کسی بوده و هست که نمیگذارد و نخواهد گذاشت حق مردم ایران برای آزادی و دموکراسی به سرقت برود. دوستان عزیز و دوستان گرامی، شورای ملی مقاومت پایدارترین ائتلاف سیاسی تاریخ ایران راه حل سوم را نمایندگی می‌کند. در دوران مقاومت که صندوقی برای رأی آزاد وجود ندارد، این شورا مشروعیت خود را از مقاومت فرزندان مردم ایران می‌گیرد. از 44 سال پیش ماده اول و جمله اول برنامه اون وظیفه انتقال حاکمیت و قدرت به مردم ایران است. تأکید میکنم انتقال قدرت و نه تصاحب اون، مانند شیخ الشاه. انتقال قدرت اون هم از طریق مجلس مؤسسان و قانونگذاری ملی که حد اکثر 6 ماه بعد از سرنگونی استبداد دینی انجام می شود. بعد از 6 ماه دیگر شورای ملی مقاومت و دولت موقت موضوعیت ندارد. مؤسسان منتخب مردم قانون اساسی جمهوری جدید را تدوین می کند و به رأی مردم می گذارد. دولت را نیز همین مؤسسان انتخاب و معین می کند. دقت کنید که شورای ملی مقاومت از روز اول از تدوین قانون اساسی جمهوری جدید گفته و نه بازگشت به دیکتاتوری های شاه و شیخ و بزک کردن و اصلاح کردن تحت هر عنوان. دیکتاتوری از هر نوع اون قابل اصلاح نیست، بلکه باید جای خود را
به دموکراسی بدهد. به همین خاطر شورای ملی مقاومت از روز اول با شاه و شیخ مرزبندی کرده، چرا که هر دو فرسنگ‌ها از دموکراسی فاصله داشتند و دارند و مردم ایران بیش از 100 سال است که آنها را تجربه کرده اند. شورای ملی مقاومت در برنامه خودش آزادی را ضامن و تراز پیشرفت‌های اصیل اجتماعی می‌داند. هیچ فرد دین و مذهب و عقیده‌ای را دارای امتیاز ویژه نمی‌شناسد و بر آن است که هیچ یک از شهروندان به دلیل اعتقاد یا عدم اعتقاد به یک دین یا مذهب در امر انتخاب شدن، انتخاب کردن، استخدام، تحصیل، قضاوت و سایر حقوق فردی و اجتماعی مزیت یا محرومیتی نخواهد داشت. اما طرح دیگر، طرح شورای ملی مقاومت برای خودمختاری کردستان ایران است. این طرح که 42 سال پیش به تصویب رسیده، در برنامه 10 ماده‌ای به سایر ملیت‌ها هم تعمیم پیدا کرده. طرح خودمختاری یک ارگان قانونگذاری در امور داخلی منطقه خودمختار رو پیش بینی میکنه که نمایندگان اون از طریق انتخابات آزاد با رأی عمومی مستقیم، مساوی و مخفی انتخاب میشوند. امروز از زاهدان تا تهران نیز مردم ایران همین شعار را می‌دهند. شورای ملی مقاومت همچنین درباره آزادی‌ها و حقوق زنان از 4 دهه پیش طرحی تصویب کرده که برآمده از مقاومت فراموشی ناپذیر همه زنان مجاهد و مبارز این میهن است. با همین پشتوانه است که امروز میگوییم زن، مقاومت، آزادی. شورای ملی مقاومت در این طرح با رد هر نوع تلقی کالایی از زن، رهایی تاریخی مرد و زن ایرانی رو مد نظر داره و در جوانب گوناگون سیاسی، اجتماعی، حقوقی و خانوادگی برابری زن و مرد رو مورد تاکید قرار میده و سرانجام باید به طرح جبهه همبستگی ملی برای سرنگونی استبداد مذهبی اشاره کنم. این طرح 23 سال پیش به تصویب رسیده و راهنمای روابط شورای ملی مقاومت با سایرینه. این جبهه بر 3 پایه استوار است. 1. در برگیرنده نیروهایی است که برای یک جمهوری دموکراتیک و مستقل مبارزه می‌کنند. 2. دیکتاتوری دینی و نظام ولایت فقیه و دسته‌بندی‌های آن را به طور کامل نفی می‌کند. و 3. بر جدایی دین از دولت استوار است. به جز این 3 اصل که لازمه جمهوری دموکراتیک است، ما هیچ شرط دیگری برای اتحاد و همکاری در نظر نداشته و نداریم. بنابراین دیگر
نیازی به پوشاندن تفاوت‌ها و اختلافات در جبهه خلق و مردم ایران نیست. واضح است که هر کشور و هر جامعه‌ای به طبقات و اقشار مختلف تقسیم شده که هر کدوم سخنگویان خودشون رو دارند. بنابراین ما برانیم که در جبهه همبستگی ملی میتوان و باید با وجود همه اختلاف‌ها گرد هم آمد. بنابراین ما برانیم که در جبهه همبستگی ملی میتوان و باید با وجود همه اختلاف‌ها گرد هم آمد به نام ایران برای عالی‌ترین مصالح مردم ایران و در زیر پرچم ایران این چنین صدای شیپورهای فتح و پیروزی با شورشگران برای آزادی در تمامی ایران زمین طنین می‌افکند. درود بر شهیدان، سلام بر مردم ایران، درود بر همه شما.